این حال اولین شبش همین شب 21 که امشبه، اولین شب دیگه. این بسیار مهم است. اولین شب شب قدر است امشب. پیامبر گفتن التمسوها فی العشر الاواخر یا فی الوتر من العشر الاواخر، در 10 آخر یا در تاقای 10 آخر جستجو کنین شب قدر. حالا شما غرض از جستجو چی جستجو میکنین؟ کدام چه طلا میافین اینجا؟ نقره پیدا میکنی یا دلار خونه؟ او تو نیست. یعنی مثل سگ اصحاب کهف هم تو دوزانو شده بشینی، فدایزانه همینجا بشینی خلاص. حالا یک به دروازه معشوق ساعتها بشینی هیچ مشکل نه، ممتاز نیست. یعنی تو از تو خدا چی را میخواه؟ امی که تو را به دروازش ببینه خلاص. از تو چی را میخواه؟ به دروازش تو را ببینه. خداوند چی میگه در حدیث قدسی است؟ من تقرب الی شبرا تقربت الیه ذراعا. میگه تو یک بلست بیا، من یک قلاچ یک متر میام، و تو 1 متر پیش بیا، من 1 قلاچ پیش میام. تو آیسته آیسته گشته بیا، من دویده میام. اسرار عشق با گفت تو چی کو؟ تو پیاده بیا، آیسته بیا، من دویده میام. یعنی 1 قدم است. از همون خاطر بعد از ترجمه شما برین چی کنین؟ خواب شین. خواب بعد از ترجمه رفت یک خوابه که همون تو کتاب بگیرین تا نماز عصر، به خاطر از اینکه دمی شب اول اعتکاف یک بهانه شوه که باز خدا یک گوشه کنین، خلوت کنین. ای که سر نماز و تهجد و قرآن خواب ببرم باز مزه نمیته، عبادت مزه نمیته. الله می فرماید که و کوشش شو همین اعتکافا جمعی نباشه. ای که داخل مسجد میای 20 نفر 40 نفر جمع میشین و چراغا و گروپا هم چالان است و حالا آب میوه بیار و حالا سنج بخور و حالا این نه، ای تو نمیشه. ای به تاریکی و در خلوت و دل شب میشه. ای سر لوچ کردن میخواه، به یک گوشه اتاق خود به یک شکل مظلوم نشان دادن میخواه، آرزوها را به دل آوردن میخواه. ای تو یک گپ است. او یک جا شده، یک بدعت است. دیگه یک کلام بدعت است همی که چراغا هم چالان باشه و 50-60 نفر یک جا جمع شین و بلند بلند قرآن بخوان، بلند بلند ذکر بگو. نه، او باز مزه نمید. او کار خوبه، نماز خفتن میشه دیگه چی حاجت است؟ نماز خفتن خدا گفته بلند بخوان، بامداد بالا بخوان، اون 200 نفر جمع شو ایکو شد. تو غیر از یک کار پوتکی داشته باشی دیگه، در نزد خدا یک چیزی پوتکی پنهانی. الله می فرماید که قل بگو به منافقینی که خدا آیست یک گوشه میکنن و از میدان جهاد خدا فرار میتن از ترس مردن، با اینا بگو که آنچه که خدا خواسته همون میشه. قل بگو لن یصیبنا، هرگز نمیرسه به ما الا ما کتب الله، مگر آنچه که خدا به ما نوشته کرده. هو مولانا، او سرپرست و بادار ماست. و علی الله، تنها به خدا فلیتوکل، اعتماد داره المؤمنون، انسانهایی که باورمندن، عقیده و جهانبینی توحیدی دارن. غیر از الله از کسی اونا ترس و امید نداره. اونا این روحیه خدایی برای مجاهدین. الله می فرماید قل بگو به اینا هل تربصون، انتظار نمیکشین شما منافقین بنا به ما مسلمانا الا احدى الحسنیین، مگر یکی از 2 خوبی را. میگه شما منتظری که ما کشتشیم چی مشکل داره؟ ما کشتشیم هم خوبیم، شهید میشیم، زنده بمانیم هم خوبیم، هر دو هم به ما خوبه، به ما مسلمانا هر دوش خوبه. چرا هدفمندانه میجنگیم؟ هر دو طرف هم خوبه. زندانم خلوت، قتلم شهادت، تبعیدم سیاحت. دشمنان با من چی توان کرد؟ هیچ. در 3 حالت هم ما آماده هستیم. الله میگه قل بگو به اونا هل تربصون، شما انتظار نمیکشین بنا به ما الا احدى الحسنیین، مگر یکی از 2 خوبی را به ما انتظار میکشین.
و نحن نتربص، ما انتظار میکشیم بکن به شما، ان یصیبکم الله، اینکه گرفت بکنه شما را خدا بعذاب، با یک شکنجه و عذابی من عنده، از نزد خودش، او بایدین، یا با دست ما، با زیر شمشیر ما شما را عذاب بده، یا خدا از آسمان یک بلا به سرتان بیاره. فتربصوا، شما هم انتظار بکشید، انا معکم متربصون، ما هم با شما انتظار میکشیم. برو که الله انتظار کی را برآورد میکنه، تو هم منتظر باش، ما هم منتظر میباشیم. الله به مسلمانای مجاهد میگه ای تو بگو به اونا. حضرت رسول الله گفتن، حدیث بخاری است، مجاهد تاوان نداره. رسول صلوات الله علیه میفرمایند تکفل الله لمن جاهد فی سبیل الله، کسی که در راه خدا حرکت کرده خدا ضمانت میکنه، او را بیمه میکنه. چطور بیمه میکنه؟ ان یدخله الجنه او یرجعه الى المسکن الذي خرج منه مع ما نال من اجر و غنیمت. پیش برو و به جنت میرو، پشت سر بیای با غنیمت میای. اگر پیش برو، یعنی اگر بغلته و بمیره، به جنت میره مسلمان. اگر برگرده با غنیمت برمیگرده. دو طرف هم برای مسلمان خوبی است.